سلام به همه دوستان. به کانال دنیای شهرت خوش اومدید. امروز با یکی از جذابترین و جنجالی ترین شخصیت‌های بالیوود، جان آبراهام در خدمت شما هستیم. آیا شما هم کنجکاوید که بدونید چه حواشی و جنجال‌ها و روابط عاشقانه‌ای در زندگی این ستاره پرطرفدار وجود داره؟ پس با من همراه بشید. در قسمت اول این ویدیو به روابط عاشقانه جان پرداختیم. از رابطه‌های ابتدایی اون با مدل‌ها و بازیگرای معروف تا شایعاتی که درباره عشق‌های جدیدش به گوش میرسه. آیا شایعه ماجرای روابط عاشقانه اون و بازیگر سرشناس ایرانی حقیقت داره؟ همچنین آیا ستاره فوتبال جهان کریستیانو رونالدو باعث جدایی جنجالی اون و ستاره زن سینمای هند بیپاشا باسو شد و ماجرای خیانت اون به بیپاشا باسو چی بود؟ آیا اون واقعاً با پریتی زینتیا و دیپیکا پادوکونه و کارینا کاپور روابط نامشروع داشته؟ در این ویدیو به جنجال‌ها و حواشی زندگی حرفه‌ای جان آبراهام پرداختیم. اون که نه تنها به خاطر استعداد شناخته میشه، بلکه جنجال‌ها و حواشی هم بخشی از زندگی اون هستش. نکته قابل توجه از زندگی اون اینه که جان با وجود ریشه ایرانیش چرا حاضر نشد برای فیلمبرداری پروژه تهران به کشور ایران بیاد. همچنین ماجرای ازدواج جنجالی اون با پریا رانچال و اینکه چرا با وجود بالا رفتن سنش تا به حال بچه دار نشده و ماجرای درگیری‌های پشت صحنه اون با سلمان خان چی بوده و در آخر هم مختصری از بیوگرافی این هنرمند مشهور رو براتون نقل کردیم که اگه دوست داشتید میتونید تا پایان ویدیو همراه من باشید. فقط قبل از این که بریم سراغ ادامه ویدیو، اگه به حواشی و جنجال‌های بازیگران و افراد مشهور بالیوود علاقمندید و براتون جذابه، لطفاً لایک کنید و کانال رو هم سابسکرایب کنید تا از ویدیوهای بعدی جا نمونید. همچنین خوشحال میشیم نظرات شما رو در کامنت ها بخونیم. خب بریم تا ادامه ویدیو رو با هم ببینیم. جان آبراهام متولد 17 دسامبر 1972، بازیگر، تهیه کننده فیلم، نویسنده و مدل سابق هندی که در فیلم‌های هندی فعالیت کرده. جان در خانواده متوسط بزرگ شده. پدرش ابراهیم جان یک مسیحی سوری نصرانی، یاسین توماس مسیحی اهل آلووا کرالای هند و مادرش فیروزا ایرانی پارسی زرتشتی از جامعه پارسی هنده. پدرش معمار و مادرش خونه‌دار و کارمند خیریه هستش. جان آبراهام قبل از ورود به بالیوود و در دوران مدلینگ با ریاسن بازیگر و مدل مشهور هندی رابطه عاشقانه داشت. اونها هنگام همکاری در یک پروژه مدلینگ با همدیگه آشنا شدند و رابطه‌شون جدی شد. گفته میشه جان حتی قصد ازدواج با ریا را هم داشت، اما به دلیل تمرکز روی حرفش در بالیوود این پیشنهاد رو رد کرد. این رابطه پس از مدتی به پایان رسید و جان بعداً وارد صنعت سینما شد. شایعاتی هم در مورد رابطه عاشقانه جان آبراهام که مادر ایرانی داره با بازیگر زیبا و ناماشنای ایرانی هدیه تهرانی وجود داشت که هیچ منبع موثقی این رابطه رو تایید نکرده و این شایعه فقط در حد یک حرف باقی مونده. البته شایعاتی هم مبنی بر روابط نامشروع جان با کارینا کاپور، پریتی زینتیا و دیپیکا پادوکونه هم به گوش میرسه که هیچ وقت تایید نشدند و قطعی نشدند و جان و این بازیگران زیبا هم این روابط رو هرگز گردن نگرفتند. و اما مهمترین و جنجالی ترین رابطه عاشقانه جان با بیپاشا باسو بود که زمانی به عنوان جذاب ترین زوج بالیوود شناخته می شدند. زوج قدرتمند بالیوود در طول فیلمبرداری فیلمشان جیسم در سال 2003 عاشق همدیگه شدند. شیمی جذاب اونها روی پرده سینما در این فیلم راه رو برای عاشقانه‌های خارج از پرده سینما هموار کرد. جان و بیپاشا به جای پنهان کردن رابطه‌شون آشکارا پذیرفتند که با همدیگه قرار می‌ذاشتند. اولین فیلم مشترک اونها جیسم یک فیلم پرفروش بود که این دو در فیلم‌های زیادی مانند اعتبار، مدهوشی و دان با همدیگه همکاری کردند. اونها زوج قدرتمند بالیوود بودند که با قدم زدن دست در دست هم هر مراسمی رو مزین می‌کردند. این دو اونقدر در مورد یکدیگر جدی بودند
که همه فکر می‌کردند که مطمئناً به زودی ازدواج خواهند کرد. در حالی که طرفداران وفادارشون از اونها حمایت می‌کردند، اعلام ناگهانی جدایی از سوی این زوج طرفدارانشون رو شوکه کرد. پس از تقریباً 1 دهه آشنایی، جان و بیپاشا خبر جدایی خودشون رو اعلام کردند. در حالی که جان این جدایی رو دوستانه خواند و بیپاشا این موضوع رو تکذیب کرد و غیر مستقیم به او کنایه زد و نشون داد که این جدایی هرگز دوستانه نبوده. دقیقاً چه مشکلی بین جان و بیپاشا پیش اومد؟ بیاین ادامه مطلب رو با هم ببینیم تا جزئیات جدایی ننگین اونها رو بدونیم. در سال 2007 بیپاشا باسو و کریستیانو رونالدو با هم در یک مراسم شرکت کردند و بعداً به طور اتفاقی در یک مهمانی دیده شدند. بیپاشا در اون زمان رابطه جدی با جان داشت و عکس بوسه او با کریستیانو در روزنامه‌ها به سرعت پخش شد. در حالی که عکس‌ها مثل برق و باد پخش می‌شد، بیپاشا واکنشی به اون نشون نداد. همچنین گمانه‌زنی‌هایی مبنی بر این که چیزی بین بیپاشا و این فوتبالیست مشهور و مطرح و خوشقیافه در حال شکل‌گیری بود مطرح می‌شد. این برای جان غیر قابل پذیرش بود و بعد از اون دیگه رابطه بین بیپاشا و جان آبراهام خوب پیش نرفت و اوضاع بین این زوج رو به وخامت گذاشت. علاوه بر این گزارش شده که این حادثه جان رو چنان عصبانی کرد که به فکر جدایی از بیپاشا افتاد. اما از اونجایی که دیوانه‌وار عاشق این بازیگر بود، ترجیح داد آشتی کنه. اما بعداً اتفاقاتی افتاد که جان به بیپاشا با پریا رانچال که اکنون همسرش هست خیانت کرد. گمانه‌زنی‌ها حاکی از آن بود که پریا به همان باشگاهی میرفت که جان و بیپاشا میرفتن و ظاهراً این بازیگر در همونجا عاشق اون شد. بیپاشا باسو در مصاحبه‌ای با تایمز آف ایندیا به خیانت اشاره کرده بود. اون گفته بود اگرچه جدایی کامل جدایی خوبی نیست، اما زمان همه چیز رو التیام میبخشه. از جمله دوستی‌های از هم پاشیده، اما خیانت، بی‌وفایی و فریب عموماً به سختی بخشیده میشن و در این مورد دوستی واقعی امکان پذیر نیست. بعد از وایرال شدن ادعاهای بیپاشا، جان هم ساکت نموند و به اتهامات خیانت مطرح شده توسط بیپاشا واکنش نشون داد و گفت میتونم باهاش همدردی کنم. من از خانواده‌ای میام که در اون اعتبار و صداقت همیشه اهمیت داشته. خیانت و بی‌صداقتی به هر شکلی در دی ان ای من نیست. اگرچه جان آبراهام و بیپاشا باسو از هم جدا شدن، جدایی اونها در آن زمان سر و صدای زیادی به پا کرد و این بازیگر زن به صراحت اعلام کرد که این جدایی اصلاً دوستانه نبوده. خب دوستان عزیز، نظر شما در این مورد چیه؟ آیا ستاره فوتبال جهان رونالدو باعث جدایی این دو شده؟ آیا جان به بیپاشا خیانت کرد؟ خوشحال میشم نظراتتون رو در کامنت ها بخونم. بالاخره بیپاشا باسو و جان آبراهام با شرکای جدید خودشون به توافق رسیدن و با فراموش کردن گذشته ها به زندگی مشترک خودشون ادامه دادن. بیپاشا در سال 2016 با بازیگر کاران سینگورور ازدواج کرد و جان آبراهام در سال 2014 با پریا رانچال ازدواج کرد و زندگی پایدار و آرامی را دنبال می‌کنند و گاهی در مصاحبه‌ها به اهمیت خانواده و همسرش اشاره می‌کنه. بعد از جدایی از بیپاشا باسو، جان آبراهام در دسامبر 2010 با پریا رانچال که یک تحلیلگر مالی هندی آمریکایی هست ازدواج کرد. پریا همچنین ریاست باشگاه فوتبال نور سایست یونایتد رو بر عهده داره که جان آبراهام هم از مالکان اون هستش. جان و پریا زندگی نسبتاً خصوصی دارند و کمتر در رسانه‌ها درباره رابطه‌شون صحبت می‌کنند. جان آبراهام به دلیل سبک زندگی سالم، عدم مصرف الکل، سیگار و مواد مخدر کمتر در مهمانی‌های اجتماعی شرکت می‌کنه. پریا رانچال از حمایت کنندگان اصلی حرفه جان و در برخی از پروژه‌های تولیدی اون هم مشارکت داره. در سالهای اخیر شایعاتی درباره جدایی جان و پریا مطرح شد، اما جان این شایعات رو رد کرد و تاکید داشت که رابطه اونها پایدار هستش. جان که اخیراً وارد دهه 5 زندگی شده، در برنامه تلویزیونی دعوت شده بود و مجری برنامه تامارا بهش گفت تو ازدواج کردی و خب از یک زوج انتظار میره بعد از ازدواج بچه‌دار بشن. طرفداران مدام میپرسن پس جان کی قرار پدر بشه؟ تو وارد 50 سالگی شدی و هنوز پدر شدن رو تجربه نکردی. جان در جوابش گفت من و همسرم پریا راجع به این موضوع صحبت کردیم. در حال حاضر قصد پدر شدن ندارم و ترجیح میدم روی کارهای ناتمامم متمرکز بشم. وقتی که همه چیز طبق خواستم پیش میره
و دیگه استرسی نداشته باشم و وقتی آزاد باشم اون موقع میتونم آسوده به مسائل دیگه فکر کنم. داشتن فرزند یعنی مسئولیتی بسیار بزرگ و تا فردی آماده پذیرفتن این مسئولیت نباشه نمیتونه کودک رو بزرگ کنه. از دید من تنها در صورتی باید بچه‌دار شد که کاملا شرایط قبول این مسئولیت بزرگ رو داشته باشم. در غیر این صورت چرا باید همچین ریسکی رو پذیرفت؟ پدر و مادر شدن یعنی برای همیشه با عشق و مسئولیت زیادی مراقب بچت باشی و برای تربیت بچه‌ها حوصله زیادی به خرج بدی. در اطرافم زوج‌هایی رو دیدم که تنها به خاطر اینکه رابطه‌شون رو با پارتنرشون بهتر کنن فکر کردن آوردن بچه بهترین تصمیم برای استحکام این رابطه است، یا خیلی‌های دیگه که فکر می‌کنن داشتن بچه یک اجباری و این بخشی از زندگی همه انسان هاست که باید بچه دار بشن. همه میگن من زیادی در زندگی سخت میگیرم و تا بچه دار نشم نمیتونم درک کنم. اما واقعیت اینه که من زندگی رو متفاوت میبینم و این که حتما قرار نیست برای لذت پدر شدن یک بچه بیولوژیکی داشته باشی. توی دنیا کلی بچه هست که نیاز به خانواده و مراقبت دارن. همه اونا منتظر خونن که بهشون عشق و آرامش بده. من همیشه پسر خیلی شر و شیطونی بودم و مادرم همیشه از دستم عصبانی بود چون خیلی اذیتش کردم. به خاطر همین اگه روزی تصمیم گرفتم پدر بشم، داشتن یک دختر میتونه عالی باشه. دخترها شیرین و لطیف هستن. نظر شما در مورد این عقاید جان در مورد بچه دار شدن چیه؟ آیا شما هم با نظراتش موافقین؟ خب دوستان عزیز، حالا نوبت میرسه به حواشی و جنجال‌های حرفه‌ای زندگی جان که در ادامه نقل میکنم. جان آبراهام در سالهای اخیر قصد داشت در یک فیلم با عنوان تهران بازی کنه که بخشی از اون قرار بود در ایران فیلمبرداری بشه. او حتی اعلام کرد که به دلیل تبار ایرانی مادرش فیروزه ایرانی و داشتن اقوام در ایران میخواسته این سفر رو انجام بده. اما به دلیل همزمانی فیلمبرداری با جنبش زن زندگی آزادی در ایران، تیم تولید تصمیم گرفت این پروژه رو در کشور دیگری فیلمبرداری بکنه. این موضوع در رسانه‌ها بازتاب گسترده‌ای داشت. بنابراین جان آبراهام نتونست به ایران بیاد و سفرش به تهران لغو شد. همچنین انتقادات به سبک زندگی خاص جان آبراهام هم میتونه اونو دچار دردسرهای زیادی بکنه. جان آبراهام به دلیل سبک زندگی منحصر به فردش از جمله گیاهخواری، عدم مصرف الکل و مواد مخدر و دوری از مهمانی‌های پرزرق و برق بالیوود مورد توجه رسانه‌ها قرار گرفته. برخی اون رو به دلیل این انتخاب‌ها تحسین کردند، در حالی که دیگران معتقدند این رفتارها ممکنه باعث انزوای اون در صنعت سینمای بالیوود بشه. اگرچه جان آبراهام به عنوان یک بازیگر اکشن موفق شناخته میشه، اما بعضیا معتقدند که اون در نقش‌های عاطفی یا دراماتیک محدودیت داره. این موضوع گاهی اوقات باعث شده تا انتخاب‌های سینمایی اون مورد انتقاد قرار بگیره و خیلی از منتقدین بر این باورن که جان در انتخاب نقش‌هاش اشتباه میکنه و همین باعث شده که اون در بالیوود پیشرفت چندانی نداشته باشه. و بالاخره جان هم هرچه عقده داشت در یک برنامه تلویزیونی خالی کرد و در یکی از قسمت‌های برنامه رانویرالله بادیا نکات جالبی رو در مورد مسیر شغلی و تجربات شخصیش به اشتراک گذاشت. جان با اشاره به مواجهه با نظرات تند سلبریتی‌های بالیوود در برنامه گفتگوی قهوه با کاران با اجرای کاران جوهر به یاد آورد که چگونه در این دوره در این برنامه با دیدی منفی به او نگاه می‌شد. اشاره کرد که نه تنها در برنامه قهوه با کاران بلکه مجلات بالیوود هم همیشه علیه اون مطلب می‌نوشتن. اون به یاد آورد که سردبیر یک مجله فیلم زمانی اون رو تمام شده اعلام کرد. احساسی که بسیاری از افراد در اون زمان در صنعت سینما هم اون رو تکرار کردند. جالب اینجاست که همون سردبیر اکنون یکی از تهیه کنندگان اون هستش. جان فاش کرد که هرگز دلیل قضاوت تند سردبیر رو نفهمیده و متوجه شده که گاهی اوقات منفی بافی از مسائل شخصی ناشی میشه تا دلایل معتبر. اون خودش رو با اسبی با چشم‌بند مقایسه کرد و اظهار داشت که اون همچنان روی اهداف خودش متمرکزه و حواس پرتی‌ها رو نادیده میگیره. اون اعتراف کرد که گاهی اوقات به تحریکات واکنش نشون میده، اما همیشه سعی کرده دوباره روی کارش تمرکز کنه. در این بخش دوست دارم نظرات شما رو در مورد این بازیگر با استعداد بدونم. آیا به نظر شما اون واقعاً محبوبه؟ کدوم فیلمش رو بیشتر دوست دارین و باهاش خاطره دارین؟
خیلی دوست دارم نظراتتون رو در کامنت ها بخونم. خب دوستان عزیز، نوبتی هم باشه نوبت خلاصه ای از بیوگرافی این هنرمند محبوبه. اگه دوست دارین در ادامه با من همراه بشید. جان آبراهام متولد و بزرگ شده در بمبئی هند، یکی از موفق‌ترین مدل‌های مرد در هنده. جان در یک خانواده طبقه متوسط بزرگ شده. پدرش آبراهام جان یک مسیحی سوری نصرانی اهل آلووای کرالای هند و مادرش فیروزه ایرانی یک پارسی زرتشتی از جامعه پارسیان هنده. پدرش معمار و مادرش خونه‌دار و مددکار خیری هستش. اون یک برادر کوچکتر به نام آلن آبراهام داره و نام پارسی جان که توسط خانواده مادریش به او داده شده فرهان هستش. او که یک مسیحی سوری اهل کرالا بود، با دریافت نام کوچک پدر به عنوان نام خانوادگی، نام جان، یک نام کتاب مقدس رو به عنوان نام کوچک و نام خانواده ابراهیم رو از سیستم نامگذاری نصرانی به اون دادن. جان در مدرسه اسکاتلندی بمبئی ماهیم در بمبئی تحصیل کرد. اون مدرک لیسانس خودش رو در رشته اقتصاد با افتخارات از کالج جای هند و مدرک MBA خودش رو از مؤسسه مطالعه مدیریت نارسیم مونجی بمبئی دریافت کرده. جان همچنین مدرک MMS از مؤسسه آموزشی بمبئی دریافت کرده. او کاپیتان تیم فوتبال خودش در کالج جای هند بود. او همچنین در مدرسه اسکاتلندی بمبئی دو میدانی می‌دوید، جایی که در دوهای 100 و 200 متر قهرمان شد. جان تکواندو رو هم زیر نظر استاد جاوید خان آموزش دیده. بعد از دانشگاه در شرکت تایم آف اسپیس ام در بخش رسانه مشغول به کار شد. موفقیت بزرگ اون زمانی بود که در مارس 1999 در مسابقات گلد رقص ماهان شرکت کرد. در فیلیپین به رقابت پرداخت و در اونجا مقام دوم رو کسب کرد. بعد از اون شروع به کار بر روی بسیاری از پروژه‌های مدلینگ کرد. اون توسط کری مدلز در سنگاپور قرارداد امضا کرد و کارهای زیادی در اونجا و بعداً در هنگ کنگ، لندن و نیویورک انجام داد. اون وقتی وارد عرصه مدلینگ شد، جایگاه قابل توجهی پیدا کرد. ظاهر انقلابی، بدن مردانه، لبخندهای کودکانه و شخصیت خوبش اون رو به پردرآمدترین سوپر مدل هند تبدیل کرده بود. او که ستاره جذاب در دنیای مدلینگ بود، اولین فیلم خودش رو در سال 2003 بازی کرد. برخلاف قهرمانان معمول بالیوود که در فیلم‌های اکشن مردانه بازی می‌کنند، او فیلم شهوانی و احساسی جیسم را در سال 2003 پذیرفت. متاسفانه این فیلم فروش خوبی نداشت، اما کارش به طور گسترده مورد توجه قرار گرفت. بعداً در همون سال فیلم‌های ماورالطبیعه سایه در سال 2003 و رمانتیک پاپ از راه رسیدن که هیچ کدوم در گیشه فروش خوبی نداشتند. منتقدین معتقدند که چون جان در اوایل دوره حرفه‌ایش اغلب در نقش‌های اکشن یا به عنوان قهرمان‌های خوش‌قیافه تیپ سازی می‌شد، این امر فرصت‌های اون رو برای نمایش همه کار بودنش به عنوان یک بازیگر محدود می‌کرد که میتونه به مرور زمان منجر به کاهش علاقه مخاطبان بشه. همچنین برخی از انتخاب‌های فیلم اون با مخاطبان ارتباط خوبی برقرار نکردند، در حالی که اون موفقیت‌های قابل توجهی داشته. برخی از فیلم‌ها در گیشه عملکرد ضعیفی داشتند. با وجود این چالش‌ها، جان آبراهام طرفداران پراپاگورسی داره و همچنان در این صنعت فعالیت میکنه. توانایی او در سازگاری و تکامل با روندهای در حال تغییر برای موفقیت آیندهش بسیار مهم خواهد بود. جان آبراهام، بازیگر سرشناس بالیوود، در طول حرفه سینمایی خودش در فیلم‌های متعددی ایفای نقش کرده که برخی از اونها به ویژه از نظر تجاری و هنری بسیار موفق بودند. در ادامه 5 مورد از مهمترین و موفق‌ترین فیلم‌های اون رو معرفی می‌کنم. پاتان، این فیلم اکشن جاسوسی یکی از پرفروش‌ترین فیلم‌های تاریخ سینمای هند محسوب میشه. جان آبراهام در این فیلم در نقش یک آنتاگونیست قدرتمند ظاهر شد و عملکردش مورد تحسین منتقدان قرار گرفت. این فیلم بخشی از دنیای سینمای یاش راجه و با حضور شاهرخ خان و دیپیکا پادوکن موفقیت بزرگی در گیشه کسب کرد. فیلم موج، این فیلم اکشن مهیج یکی از محبوب‌ترین فیلم‌های بالیووده. جان آبراهام در نقش یک سارق حرفه‌ای موتورسیکلت به نام کبیر ظاهر شد و شخصیت خونسرد و جذابش اون رو به یکی از چهره‌های ماندگار سینمای هند تبدیل کرد. این فیلم آغازگر یک فرانچایز موفق شد و دنباله‌های اون هم با استقبال روبرو شدند. فیلم نیویورک در سال 2009، این فیلم درام سیاسی
داستان 3 دوست رو روایت میکنه که بعد از حادثه 11 سپتامبر زندگیشون تغییر میکنه. جان آبراهام در این فیلم در نقش جدی و احساسی ظاهر میشه و بازی تحسین برانگیزش نشون داد که توانایی بالایی در ایفای نقش‌های پیچیده داره. این فیلم هم از نظر تجاری و هم از نظر هنری موفق بود. فیلم مشت. در این فیلم جان نقش یک افسر پلیس بی‌پروا ظاهر میشه. فیلم به دلیل سکانس‌های اکشن خشن و عملکرد قوی آبراهام موفقیت بزرگی در گیشه داشت و دنباله اون هم در سال 2016 ساخته شد. فیلم خانه بتلا در سال 2019. این فیلم بر اساس ماجرای واقعی عملیات پلیس دهلی در سال 2008 شناخته شد و جان آبراهام در نقش یک افسر پلیس جسور ایفای نقش کرد. این فیلم هم به دلیل روایت گیرا و اجرای قدرتمند آبراهام مورد تحسین قرار گرفت و در گیشه عملکرد بسیار خوبی داشت. این فیلم‌ها تنها بخشی از کارنامه موفق جان آبراهام هستند که نشون دهنده تنوع نقش‌آفرینی و محبوبیت اون در سینمای هند هستش. جان آبراهام دوران حرفه‌ای متنوعی رو پشت سر گذاشته که با موفقیت‌ها و چالش‌هایی همراه بوده، در حالی که اون همچنان چهره‌ای برجسته در بالیوود هستش. خب دوستان عزیز، نظر شما در مورد این بازیگر سخت‌کوش و مشهور چیه؟ به نظرتون جان بازیگر موفقی هستش؟ کدوم فیلمشو بیشتر دوست دارین و باهاش خاطره دارین؟ خوشحال میشم نظراتتون رو در کامنت ها بخونم و بهشون جواب بدم. اگه از این ویدیو لذت بردید حتما لایکش کنید و کانال خودتون دنیای شهرت رو سابسکرایب کنید تا از جدیدترین ویدیوها مطلع بشید. همچنین زنگوله رو هم فعال کنید تا هیچ یک از ویدیوهای ما رو از دست ندید. در پایان ممنون که تا اینجای ویدیو منو همراهی کردید. دوستتون دارم و تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.